دانشکده اولی معلممون که بسیار بسیار موثر بوده در خوب دیدن ما، میخوام بگم که آقای استاد محمد علی حیدریان بودن که از شاگردای کمال ملک بودن. ایشون گفت باید خوب ببینید. مثلا یه مجسمه می‌داشتن که ما عروش طراحی می‌کردیم. مثلا یه بار برام اتفاق اومد دیگه که گفت باریکلا پسرم، این خیلی خیلی خوب شده اینه، ولی این شونه‌شو نیم سانت ببر بالاتر. بعد بشخم گفتم آقا نیم سانت چه فرق میکنه؟ گفت یه خودم چاق شده به خودت رفته، هیچ عیبی نداره، اصولا از خودش آدم مایل میذاره اینا. بعدا فهمیدم واقعا میخواست خوب دیدن به ما یاد بده. اون نیم سانت میخواست خوب نگاه کنم، من چیز کنم. بعدش اون موقع آتلیه‌های از سال اول تا سال 4 همه با هم دیگه یه توی 3 تا سالن خیلی بزرگ بودیم کار میکرد. مثلا سال 4 بغل از سال اولی و سال دومی منم چون خیلی نقاش کردم، حتی برای سال 3 4 بعد میرفتم کمکشون میکردم، براشون کار میکردم اینا. همیشه من میگم که ما شاید از همکلاسی بغل دستیمون چیز بیشتری یاد میگرفتیم تو استادامون، برای که راحت میتونیم باشه صحبت کنیم، بران کنیم، نقد کنیم کارامونو. اون موقع اصلا تو دانشکده کار مدرن رو قبول نمی‌کردن. مثلا مرتضی ممیز یه مقداری مثلا مدرن کار میکرد، یا مثلا پروژهش یه مقداری مدرن بود، یا مثلا آقای کیارستمی پروژهش یه سری کوزه‌های صفحات چسبونده بود و بومو کار کرد. یه عده کارهای مدرن میکردن، ولی تو خود دانشکده قبول نمیکرد زیاد این کارا رو. بیشتر خیلی کلاسیک و یا مدرن، بیشتر قلم کلاسیک میخوام بگم، که ولی خب مدرن هم که بود قلم کلاسیک معمولا بیشتر کار میکرد. البته من خودم تو آتلیه خودم چیز میگه یه سری کارهای مدرن میکردم که الان شاید کتاب جدیدی که چاپ کردم حتما از این کارهای خیلی کارهای انتزاعی، خیلی کارهای مدرن اینا کار کردم که در نهایت به این سبک، به اون نوع نقاشی در واقع چیز کردم، من ادامه دادم کارمو. من دانشکده رو 12 سال طول دادم که سربازی نرم. بعد آقای مهندس سیهون رئیس دانشکده هنر زیبا شده بود اینا، که ایشون اومد که بعد اتفاقا منم یه بار از دانشکده بیرون کرد به عنوانی که من معتاد هستم، که من حتی با سیگارم نمیکشیدم. بعد خود یکی از فامیلامون که دوستش بود گفت صادقی اینجوری نیست، این حرفا چیه؟ خود گفت خیر، برای که همون روز 2 تا از مستخدمان زیر بغل من گرفتن از در دانشگاه انداختن بیرون، گفتن حق نداری بیای. بعد خلاص پادرمیونی کردین فامیلمون و اینا ما دورم، برای که روز اولی که اومد می‌خواست خوره روی اونایی که خورده چیز بودن، شیطان بودن اینا شونی کم بکنه. خلاص منم جزو کسایی بودم که باز رو کم بکنه.
من از ویترای یا پلکات سینما در واقع کار حرفه‌ای رو شروع کردم. مثلا جعبه دارویی نقاشی میکردم، جعبه پیرن نقاشی میکردم، چیزای مختلفی از این کار میکردم. یا مثلا پوسترهای سینمایی میساختم، پشت جلد مجلات کار میکردم. مثلا یه عکس هنرپیشه رو به میدادن، میگفتن که اینو برای مجله امید ایران خیلی براش کار کرد. بعد این بک‌گراندش یه کار بود، مثلا بک‌گراندش من شکوفه نقاشی میکردم، یه سری نقاشی میکردم، اینا مثلا برای چاپ بودش. ویترای دیگه کار تقریبا کار اصلیم شده بود. در واقع پلاکات سینما رو گذاشتم کنار و بیشتر کار تبلیغاتی میکردم و ویترای. من توی شاه‌آباد بودم، یکی از دوستان بهم گفتش که اینجا یه دو شاه‌آباد خیلی شلوغ و این چیزا میشه و از این حرفا اینا، تو اگه بتونی بری خیابون اون موقع پهلوی میگفتن، پهلوی اونجا یه جایی رو بگیری خیلی خوبه. من اومدم این ور اون ور گشتم و اینا که همین نگارخانه سبز رو پیدا کردم که 60,000 تومان سرقفلیش بود. بعد من 60,000 تومان پول نداشتم، اینا با یه زمینی داشتم 2 قلهک، خود زمینه رو فروختم و 35,000 تومان فروختم، یه 25 تومان کم داشتم. تو همون موقع بودش که تالار وحدت رو ساخته بودن که اومدن به من ویترایی سابقه گفتم مرد چی خودم واسم به میداد. سفارش دادن که 40,000 تومان پول ویترایی گرفتن که 10,000 تومان خرجش شد و بقیه شد 30,000 تومان شد. پول رو که نگارخانه سبز خریدم که اول اسمش گالری ویترای بود که فقط در واقع اون موقع ویترای کار میکردم. من خیلی به عنوان نقاش آبرنگ میشستم، در حالی که نقاشی آبرنگ در واقع هابی من بود. تو آتلیه من در واقع نقاشی سورال میکردم، رنگ روغن کار میکردم. روزای تعطیل و بعد یا مثلا آخر شبا آبرنگ کار میکردم. هیچ وقت تو آتلیه نشستم که وسایل آبرنگمو بذارم جلوم و مثلا آبرنگ کار کنم. خیلی برام لذت بخش بود و در واقع کارهای روزانه که سختی که میکشن شب با آبرنگ در واقع حل میشد و همه چیز به خوبی میگذشت. ببین من خودم هیچ وقت در واقع تکرار نمی کنم. هر چند وقت یه بار سعی می کنم که همون علی اکبر صادقی هستم، با همون سربازام، با همون سیپام، با هم که ولی با یه تکنیک دیگه هر دفعه کار میکنم.